یک نکته عرفانی، یک نکته الهی نمی است زنی من عرفا مگه بزرگان مگه که ما شما ده خدا برسی. حل مسائل اجتماعی، حل مسائل سیاسی، حل مسائل قومی تمام شیء زنی من ده یک نکته هست و او ایه که ما زندگی ما خدایی شونه و که خدا رابطه خو برقرار کنه. باید معاشره خدایی شونه زنی من. اگر معاشره خدایی نشود دخترو مور دختروی جوان ازمو من تیک توک مایا چیکارامونه، من فیسبوک مایا چیکارامونه، من اینستاگرام مایا چیکارامونه، من اینستاگرام مایا باقاعده جور مونه که ٹاپ ماڈل خدا کی چیز هزارا گرلز میزنن بچه ها بریز مرایین توپ نادم ایران شد. چی بدترین اوزار کس از خود نمایش میده دکتروی عصر کو